سلام، وقت بخیر. میکائیل علیپور هستم، متخصص سئو. توی این ویدیو قصد دارم که در مورد آینده سئو باهاتون صحبت کنم. میخوام در مورد این صحبت کنم که احتمالاً سئو به چه سمتی خواهد رفت و احتمالاً ما روی چه مواردی نیازه که مطالعه داشته باشیم. طبیعتاً دقیقاً همینها در آینده این حوزه اتفاق بده، رخ بده. آپدیت ها خیلی زیاده، ولی تا الان تا چیزی که من تونستم جمع آوری کنم با توجه به تجربیات بقیه و داکیومنت ها، یه سری موارد هست که اونها رو باهاتون شیر میکنم. در مورد سرفصلای این ویدیو بخوام صحبت کنم، خب اول در مورد این صحبت میکنیم که گوگل چجوری به اینجا اصلا رسید و تبدیل به یه سمنتیک سرچ انجین شد. فرایند و مسیر رسیدن گوگل به این نقطه به چه شکل بود. در مورد حوزه سمنتیک کلا یک مقداری صحبت میکنم، بعد میریم بحث WEAT، بحث UX، Product، User Journey، اومنی چنل مارکتینگ، اسکیلبیلیتی و AI. این مواردیه که قرار به هم دیگه صحبت کنیم. گوگل یک مسیر و یک فرایند رو اومده از سالهای گذشته. اگه یک مقداری نگاه کنیم به آپدیت هایی که داده، به الگوریتمایی که ارزم به حضور شما معرفی کرده، دپریکیت شده، خیلی ها رفته اولی الگوریتم مستقل بودن اومدن توی کور. با مطالعه اینها و دقیقاً مسیری که خود گوگل طی کرده، می‌بینیم که چند تا پارامتر رو یک سرچ انجینی که حالا ما اینجا گوگل در نظرش بگیریم، می‌بینیم که چند تا پارامتر برای این سرچ انجین خیلی به صورت مشخصی ایمپروو پیدا کرده. یکیش بحث اینه که بحث درک و مفهوم محتوا وبسایت و برند ماست و کلا درک وب. من چجوری میتونم وب رو درک کنم؟ محتوای متنی، محتوای ویدیویی، هر محتوایی. ارتباط بین اینها. و مبحث بعدی، مبحثی که من چجوری میتونم با کاربرم تعامل داشته باشم. یعنی از SGE که تقریبا جدید اومده، از MUM که ما چند سال قبل داشتیم. عرضم به حضورتون که به نظر میاد که گوگل یک فهمی میخواد از ما داشته باشه و با ما در تعامل باشه. این دوتا پارامتر خیلی مهمه و موقعی که نگاه میکنیم این دوتا پارامتر بولدین، خیلی پارامترهای دیگه و خیلی برداشت‌های زیادی میشه از آپدیت های گوگل داشت، ولی این دوتا پارامتر به نظرم خیلی مهمن. پس یکی درک، یکی ارائه و تعاملی که با کاربر خواهد داشت. خب حالا این به ما چه ربطی داره؟ توی بحث درک محتوا، خب ما هر چقدر بتونیم به گوگل بیشتر کمک کنیم، اون هزینه پروسس کمتری رو صرف درک محتوای ما، استراکچر وبسایت ما بکنه، طبیعتاً برای ما بهتر. این یک به عنوان واقعیت میتونیم بپذیریم. اگه من هر ابزاری رو توسعه بدم و اون اند یوزره به من کمک کنه که من راحت‌تر متوجه محتوا ساختار اون بشم، خب طبیعتاً من هزینه لرن کمتری دارم. موقعی که ما کاست کمتری رو به گوگل تحمیل بکنیم و فهم درستری رو برای گوگل ایجاد بکنیم، خب طبیعتاً و منطقاً باید ما رنک بهتری بگیریم. وقتی ساختارمون یه جوری باشه که مثلا میگم ساختار رندرینگمون جوری باشه که اصلا گوگل نتونه محتوای منو درک کنه، خب نمیتونه طبیعتاً رتبه بده. نیاز به پروسس خیلی سنگینی داشته باشه که محتوای من رو بخواد بررسی کنه. خب واضحه که داستان به چه شکل میشه. مثلا میگم اگه سرعت سرور من خیلی پایین باشه، خب این تا بخواد یک هزینه زیادی رو صرف فقط رندر خام محتوای من بکنه، بعد زمان زیادی رو بگذارن و این زمان زیاد باعث میشه که هزینه بیشتری رو گوگل تحمل کنه.
در نتیجه یا هر سرچ انجینی فرقی نمیکنه، چت بات ها، ای آی بات ها فرقی نمیکنه، همشون ما نیازمند اینیم که بتونیم محتوا رو به بهترین شکل براشون سرو کنیم. حالا چه تو حوزه خیلی مختلفی که حالا در موردش صحبت میکنیم. مبحث اول مبحث سمنتیک SEO هستش که حالا طبیعتا من نمیخوام یه سری چیزها رو اینجا آموزش بدیم به شکل یک کورس داشته باشیم، فقط صرفا در حد یه سری کیورد داشته باشیم که بریم بیشتر مطالعه کنیم، در همین حد صرفا. تو حوزه سمنتیک SEO خب ما یه سری پارامترها داریم که اینها خیلی کمک کننده خواهند بود به درک بهتر گوگل از محتوا و استراکچر وبسایت ما. خب ما سمنتیک SEO رو سرچ کنیم، اولین چیزی که باش برخورد میکنیم و ساده ترین چیز تقریبا مبحث تگ ها هستن. این که من بیام یه تگ معمولی دیو استفاده کنم، یه تگ معمولی اسپن استفاده کنم، یا نه این رو معنادارش کنم. یه سری تگ ها هستن معنا با خودشون دارن، مثلا میگم تگ نو، این معنای نویگیشن داره. اوکی، اگه من حالا بیام به جای نو از دیو استفاده کنم چه مشکلی به وجود میاد؟ مشکل حادی به وجود نمیاد، ولی سمنتیک تگ ها باعث میشن که خیلی خیلی راحت تر و درست‌تر و بهتر در زمان خیلی کوتاه‌تری گوگل درک خیلی خیلی بهتری از ساختار محتوای و وبسایت من داشته باشه. مبحث بعد این مبحث استراکچر دیتا هستش. خب اگه بخوایم در طولانی مدت صحبت کنیم، شاید در زمانهای خیلی دور، عرضم به حضور شما که در آینده دور نیازی به استفاده از استراکچر دیتا نباشه، اما فعلا استراکچر دیتا واقعا کمک کننده است. شما فرض کنید که یه داکیومنت اکسل دارین، روش نوشته نام خانوادگی، سن، جنسیت، محل تولد و تمام اینها به صورت این میشه یه استراکچر دیتا، یه فایل اکسل، یه فایل استراکچر دیتا هستش به طور مثال. خب من اگه به گوگل بگم که دقیقاً من صفحه من در مورد این پارامترها صحبت میکنه، هر پارامتری هم یه سری ولیو داره، خیلی واضح به گوگل من گفتم که من دارم در مورد چی صحبت میکنم، خیلی واضح. اون نیازی به پروسس عجیب و غریب نداره، پروسسش رو انجام میده، نه که انجام نده، نه، ولی خیلی کمک کننده خواهد بود که خیلی درک واضح‌تر و شفافتری از محتوا و وبسایت من داشته باشه. مبحث بعد این بحث انتیتی هاست. خب بحث خیلی پیچیده‌ایه، نمیخوام بازش کنم، در حد همین که شما فرض کنید که ما داریم در مورد رونالدو صحبت میکنیم، در مورد نمیدونم ماشین بوگاتی صحبت میکنیم. اینا یه سری پارامترها دارن که اگر یه سری نقاط رو به هم دیگه وصل کنیم ما به اینها میرسیم. به طور مثال یکی از برجسته ترین بازیکنان تاریخ منچستر که شمارش 7 که یه دونه توپ طلا هم داشته، خب این سه تا رو با هم دیگه ترکیب کنیم میرسیم به رونالدو. حالا اگه دیتا رو من درست بگم میرسیم به رونالدو. خب وقتی که ما میایم و یه محتوایی داریم، یه صفحه‌ای داریم، یه لندینگی داریم، هرچی، حتی خارج از یه دونه صفحه یک وبسایت هستن داریم، ما میایم چیکار میکنیم؟ یه سری محتوا رو مینویسیم، یه سری محصولات میذاریم، یه سری ویدیو میذاریم. خب این اگه من انتیتی ها رو درست استفاده نکنم، عملا فقط یه سری کوئری استفاده کردم و اینها به اون انتیتی ها متصل نمیشن و عملا اون در نالج گرافی که گوگل داره این نودها به هم دیگه کانکت نمیشن. اگه بخوام خیلی ساده توضیح بدم، شما فرض کنید یک گراف دانشی وجود داره، برای هر انتیتی یه سری انتیتی های متصل، یه سری انتیتی های مرتبط و یه سری ولیو ها، یه سری ایج ها و غیره وجود داره که حالا واردش نمیشه. فقط اینو میخوام بهتون بگم که اگر من از این نودها رو نتونم به هم دیگه درست وصل کنم، درک گوگل از محتوای من بسیار پایین میاد. اگر بتونم این نودها رو درست و بجا به هم دیگه متصل کنم، خب این درک خیلی خیلی راحت تر برای گوگل میشه و فهم خیلی شفافتری از محتوای من پیدا میکنه. مبحث بعد این مبحث تاپیکال اتوریتی هستش.
حالا من به اسمش کار ندارم که یه مقدار تجاری شده، اسمش کار ندارم، به مفهومش بخوایم بپردازیم. شما فرض کنید که در مورد یک وبسایتی دارید در مورد دوربین. خب اگه شما هر آنچه که در مورد دوربین وجود داره بنویسید، طبیعتاً باید رتبه بهتری بگیرید. چرا؟ چون که شما اومدید محتوایی رو مورد نیاز مخاطب و با توجه به پروداکتی که دارین ارائه میدین، تمام مواردی که مرتبط و مناسب اونه. هر چیز رو ما در مورد دوربین بیایم کاور کنیم درست نیست. آن چیز رو باید کاور کنیم که مرتبط با پروداکت من، اند یوزر من و یوزر جرنی اون یوزر هستش باید باشه. دقیقاً باید اینها باشه. اگه ما بیایم هر چیزی که مثلا مرتبط به دوربین رو کاور کنیم و اصلا چیز جالبی نمیشه. چند تا پارامتری که مرتبط با پروداکت من باشه و در یوزر جرنی کاربر من باشه، در جرنی کاربر من باشه، این دو تا پارامتر رو اگه ما قرار بدیم و حول اینها محتوا تولید بکنیم، یه تاپیکال اتوریتی خیلی خوب خواهیم داشت و این باعث میشه که باز دوباره فهم گوگل از من یه فهم کامل و جامعی بشه. به علاوه این که باعث خیلی یوزر جرنی بهتری رو واسه کاربر من رقم میزنه و یو ایکس خیلی بهتری خواهد داشت وبسایت من. مبحث بعد یه مبحث NLP. این مبحث هم خیلی پیچیده است. طبیعتاً اگر از یک متخصصش ما توی این حوزه، حالا NLP خیلی مبحث بزرگیه، فقط یکی از کاربردهای کوچیکش رو بخوایم بگیم، تمام این LLM ها، خود سرچ انجین، اینا نیاز به پروسس متن دارن، نیاز به پروسس محتوا دارن. خب این متن چجوری پروسس میشه؟ متنی که من می‌نویسم چجوری پروسس میشه؟ به وسیله NLP پروسس میشه. عرضم به حضورتون که من اگه بدونم چجوری محتوای خودم رو بنویسم که از دید NLP فهم بهتری داشته باشه، ساختار بهتری داشته باشه، طبیعتاً باز اینجا من به گوگل کمک کردم. اینجا یه پرانتز باز میکنم در مورد اینکه خیلی گفته میشه که مثلا اگر من یک نویسنده حالا معمولی باشم، خوب باشم و بیام در مورد پروداکتم، در مورد هر چی که دارم بیام یه محتوایی تولید بکنم، سئوش هم نکنم، رنک میگیره. خب این باور کاملا غلطه. اولا که خیلی به شرایط دیگه بستگی داره. ما اون شرایط تکنیکال و آفیج و اینها رو همه رو بذاریم کنار، در مورد خود محتوا صحبت کنیم، در مورد کانتکست محتوا صحبت کنیم. این که من با چه ساختاری دارم محتوا تولید میکنم خیلی مهمه. رنک میگیرد ولو به شرط تکنیکال، شرط آفیج رنک میگیرد، اما توی رقابت ممکنه نتونه رقابت کنه. پس ما نیاز داریم که بدونیم که این LLM ها، NLP اینا چجوری کار میکنه. ما محتوامون رو بیایم یک مقداری نزدیک به عرضم به حضور شما چیزی بکنیم که اونها راحت تر بتونن پروسس بکنن، بدونیم چجوری اینا پروسس میکنن و ساختارشون به چه شکل. تاپیک بعدی بحث WEAT. خب عرضم به حضور شما که شما هر سرچ انجین رو داشته باشید، یه سری پارامترها رو باید در نظر بگیرید. این الگوریتم نیست WEAT، یه متده. شما فرض کنید که من میکائیل علیپور بیام یک محتوایی در مورد مغز بنویسم. خب قطعا من اصلا صلاحیت این حوزه رو ندارم، ولی این که اصلا محتوام شاید درست هم باشه، ولی شما به عنوان یک اند یوزر هیچ وقت نمیان مقاله من که در یه متخصص سئو هستم بیان یه مقاله در مورد مغز منتشر کنم بخونید. ولی اگه همین رو مثلا فرض کنید پروفسور صمیمی منتشر کنه، خب خیلی ریلایبل تره، خیلی شما بهش کردیت میدید، میرید میخونید، جامعه متخصصین بهش بها میدن. این خیلی واضحه که من کردیت لازم رو در اون حوزه ندارم. کل سرچ انجین بر یک اساسی داره کار میکنه، اینفورمیشن ریتریوال. این میگه که اوکی من بعد مناسب ترین گزینه رو با توجه به کوئری که کاربر سرچ کرده، حالا سرچ، وایس سرچ، تایپ کرده، هرچی، من بیام براش پرزنت بکنم. خب این یه سری فاکتورها باید وجود داشته باشه دیگه. اگه من میکائیل علیپور یه محتوایی دارم هر چقدر عالی فلان اینا، در مقابل یه محتوایی که پروفسور صمیمی منتشر کرده کنار هم دیگه بذاریم، طبیعتا اون بعد
اولویت بگیره، اون بعد رنک بهتری بگیره، چون اون فرد اتوریتی و کردیت خیلی خیلی بیشتری داره تو این حوزه. EAT مخفف به 4 کلمه است: اکسپرتیز، اکسپریانس، اتوریتیتیونس، تراستورثینس. خب اینها میشه تخصص، تجربه، اعتبار و اعتماد. همه اینها تقریبا من بخوام بگم با هم شکل میگیره. یعنی شما اگه فرد خیلی متخصصی باشید، احتمالاً تو اون کامیونیتی که هستید احتمالاً اعتبار بیشتری هم دارید، اعتماد بیشتری هم به شما میشه و طبیعتاً یه سری تجربه ها کردید که این متخصص شدید. اینا خیلی مفاهیمی نیستش که ما بیایم خیلی خیلی جدا در نظر بگیریم یا مثلا یک اعدادی برای اندازه‌گیری اینها باشه. اینا فقط مدل فکری، یه متده که شما اینو در نظر داشته باشید که اگه من دارم در مورد گوشی S24 اولترا مینویسم، اگه من صرفا بیام بررسی تخصصیشو انجام بدم، بگم دوربینش اینجوریه، باتریش 5000 مثلا میلی آمپره، صفحش اینقدر، رزولوشنش اینقدر، اینا همه به کنار. اما اینکه من بیام به عنوان یه متخصص در حوزه تک بیام یه ریویو کنم، 3 ماه دستم بگیرم، 3 ماه باهاش کار کنم، بگم اوکی سی پیوش حالا اینه، بله سی پیوش از نظر اینه، بنچمارکش اینه، اما من فلان بازی رو باهاش کردم مشکل نخوردم، توی فلان بازی بعد از این ساعت، بعد از نیم ساعت، بعد از 1 ساعت اینقدر باتری کم میکنه. این سنس میده کاملا به کاربر، به اضافه این که کاملا یه چیز خیلی ریل میشه دیگه، فارغ از یه سری اعداد تیبل مانند و استراکچر دیتا که این باتریش اینقدر، خب اوکی اینقدر باتریشه، چقدر حدوداً دووم میاره، با چه کاری چقدر دووم میاره باتریش، سی پیوش اینجوریه، چه بازی رو خوب پیاده سازی میکنه، چه بازی رو لگ میزنه. تمام که تو خیلی از حوزه‌ها این بحث وجود داره. مثلا در حوزه پزشکی شما نمیتونید یه رایتری رو همینجوری، یه نویسنده است در مورد حوزه کریپتو مینویسه، تو حوزه مارکتینگ مینویسه، تو حوزه گردشگری مینویسه، تو حوزه پزشکی هم بیان پیدا کنید و بنویسه و انتظار داشته باشید رنک بگیره. طبیعتا اگر همچین نویسنده‌ای داشته باشین، این فقط میتونه بنویسه در بهترین حالت. یک پزشک متخصص اون محتوا بعد اونو ریویو و وریفای کنه. تا وریفای نکنه شما شاید در بهترین حالت شاید در شورت ترم شما نتیجه بگیرید، ولی لانگ ترم تقریبا غیر ممکن. و بحث اتوریتیتیونس که میشه، خب بخش زیادی از این حوزه میرسه به بخش لینک بیلدینگ. یعنی شما اگر توی حوزه متخصصین ولی کسی اصلا شما رو نمیشناسه، شما فرض کنید که تو خونه‌تون نشستید و مثلا متخصص AI هستید، خیلی متخصص خوبی هم هستید، ولی اصلا کسی شما رو نمیشناسه، خب هیچ اتوریتی ندارید، هیچ کردیتی کسی به شما نمیده. تا وقتی شما رو نبینن، تا وقتی ندونن کی هستید، تا وقتی به شما ریفر داده نشه، طبیعتاً اتوریتی هم به شما تعلق نمیگیره. خب پس نیاز دارید به بحث لینک بیلدینگ اینجا از سایت های محتوا. و حالا بحث لینک بیلدینگ که یه بحث جداییه که اصلا توی این ویدیو من قرار نیست راجع بهش صحبت کنم. بحث بعدی، سرفصل بعدی UX. خب شما فرض کنید محتوای خیلی خوبی دارید، خیلی خوب نوشتید، تکنیکال خوبی هم دارید، لینک بیلدینگ خوبی هم دارید، ولی فرض کنید که پروداکت شما یه وبسایتی هستید که 10 تا رقیب دارید، یه محصول رو دارین میفروشین، پروداکت شما مثلا قیمتش 2 برابره، 1.5 برابر بقیه است. خب کاربر میاد سایت های بقیه رو هم باز میکنه، شما رو هم باز میکنه. مثلا حوزه گردشگری، یه بلیط هواپیماست، یه هتل، اصلا مال شما نیست، مال یکی دیگه است. یه اتاق رو 10 تا وبسایت دارن ارائه میدن، یه بلیط رو 10 تا وبسایت دارن ارائه میدن، هیچ بنفیتی هم نسبت به هم دیگه ندارن. یه بلیط هواپیماست، یه اتاق هتل، یکی قیمتش 100,000 تومان گرونتر از اون یکی دیگه است. من میرم از اونی که ارزون تره میگیرم، بر
ارزم بزرگ با این فرض که بقیه فاکتورها یکی باشن. من ممکن 100,000 تومان گرونتر بدم ولی مطمئن باشم وبسایت خیلی خوبه، خیلی پشتیبانی خوبی داره، من تجربه خوبی داشت. اون فرضا رو میذاریم کنار. اگه من 100,000 تومان گرونتر یه اتاقی رو دارم میدم، یه بلیتی رو دارم میدم، طبیعتا من میرم از اونی که ارزونتره میگیرم و اینجا اکسپریانس بسیار بدی برای من ایجاد شده دیگه. من از وبسایت شما خارج شدم، رفتم از یه وبسایت دیگه خرید کردم. من سرعت سایتم خیلی پایینه، اکسپریانس خیلی بدی ایجاد میشه. من لاگینم خیلی مراحل سخت و پیچیده‌ای رو بعد بگذرونم، چندین صفحه و چندین استپ من بعد بگذرونم تا یک ترانزکشنی انجام بدم. طبیعتا اینجا یو ایکس بدی اتفاق میفته. و حالا ما هر چقدر محتوای خوبی داشته باشیم، هر چقدر تکنیکال خوبی داشته باشیم، آفرج خوبی داشته باشیم، به مرور زمان توی رقابت بازنده خواهیم بود، چون اینتراکشن کاربر با من کمه. پس ما باید سعی کنیم اینتراکشنمون رو زیاد کنیم. تو تمام لایه‌های مختلف یو ایکس مطرح میشه، صرفاً بحث SEO نیستش، بحث پروداکت هست، بحث خود بیزینس هست، خیلی بحث‌های متنوعی رو شامل میشه. ما اگر حتی توی یک سری از نقاط از بقیه رقبامون ضعیف‌تر باشیم، یو ایکس بهتری داشته باشیم، احتمال رتبه گیریمون واقعاً بیشتر میشه. بحث بعدی هم بحث پروداکته. خیلی کم هم در موردش صحبت میشه متاسفانه. ممکنه گفته بشه که خب ما که سئو هستیم چه ارتباطی پروداکت به ما داره. نکته اینه که ما این رو بعد به خیلی از بیزینس ها، خیلی از مارکتینگ منیجر ها، مدیر عامل ها و اینها بگیم که اوکی شما میخواین یه رتبه‌ای بگیرید، ولیو پروپوزیشن ما چیه نسبت چرا یکی بعد بیاد منو انتخاب کنه به نسبت بقیه؟ من قیمتم مناسبه؟ مزیت رقابتی دارم؟ آیا من پشتیبانی خوبی دارم؟ مثلا میگم در صنعت هاستینگ شما نمیتونید هزینه خیلی زیادی بکنید و رتبه خیلی خوبی هم داشته باشید و همچنان پشتیبانی ضعیفی داشته باشید، کاستمر کیر ضعیفی داشته باشید. طرف بیزینسشو داره به شما میسپاره دیگه، یه هاست یه سرور از شما میگیره و موقعی که یه اتفاق بدی میفته شما هیچ پلنی برای دیزاستر ریکاوری ندارید، هیچ پلنی برای ارزم به حضور شما بکاپ گرفتن مثلا نداشتید، هیچ پلنی برای پشتیبانی ندارید توی این موقعی که اتفاقات بدی پیش میاد. خب حالا بر فرضی که شما هزینه خیلی زیادی دارین در مورد مارکتینگ میکنید، صنعت به طور مثال هاستینگ اینجوریه که طرف بیزینسش رو به شما سپرده، شما پروداکت بدی داشته باشید هر چقدر میخوان هزینه بکنید میره از یکی دیگه استفاده میکنه ببینه اون چه شکلیه. و اگر پروداکت شما به معنای خیلی کلی پروداکت ضعیف باشه، در خیلی از صنایع خیلی سخت میشه رقابت کردن و یک بودن دیگه شاید محال باشه. حتی مثال که زدم مثال هاستینگ خیلی قابل لمسه. خیلی شما یک لباس میفروشید، خب این خیلی حالا لباس اگه کیفیتش هم یه مقدار بد باشه یه مقدار ضعیف باشه باز میشه یه کاریش کرد، باز هم احتمال این که کاربر بیاد از شما خرید بکنه هست. اما هاستینگ واقعا دیگه شوخی نیست، بیزینسش رو طرف به شما سپرده. اگه فرضاً وبسایتش نابود بشه و شما هیچ بکاپی نداشته باشی یا پشتیبانی خوبی نداشته باشی، این قطعاً سمت شما نخواهد اومد. مبحث بعدی مبحث یوزر جرنی هست. باز این هم خیلی کم من دیدم در سازمان ها که داکیومنتش موجود باشه و افرادی که تو حوزه سئو کار میکنن به این داکیومنت نگاه کنن و ریفر بدن. ببین ما در نهایت همه این کارهایی که میکنیم ما با یه اند یوزر طرفیم. من باید بدونم این پین پوینتش چیه، این به پشتیبانی من که زنگ میزنه چه فیدبک هایی میده، چه کامنت هایی میذاره، دغدغه‌اش چیه، در تاچ پوینت هاش با من چیه، اصلا یه لایف استایلش یه زندگی روزمرهش این چجوری میگذره توی سگمنت های مختلف کاربر، روزمره چجوری اصلا روزشو میگذرونه، کجاها با من در ارتباطه، دغدغه هاش چیه. تا من اینا رو ندونم خب
به عنوان یه برند بخوایم به یه وبسایت نگاه کنیم، یه برندی که درست درمون باشه، من چجوری میتونم به کاربرم کمک کنم با سئو وقتی که ندونم مثلا پین پوینتش چیه، وقتی ندونم چه جرنی رو داره انتخاب میکنه. مثلا تو گردشگری یه سری جرنی خیلی معروف و واضح وجود داره، من اگه این جرنی رو ندونم چیه، چجوری براش محتوا تولید کنم؟ حتی یه بلاگ پست که میخوام تولید بکنم، باید بدونم کاربر من تو کدوم بخش از جرنیش هست، تو بخش اکسپریانس، پری تریپ، پست تریپ، ارزم به حضور شما که تو بخش پلنینگشه. من برای هر کدوم از اینها باید یه سری محتوا تولید کنم. اگه ندونم تو کدوم بخششه، با چه ساختاری میخوام تولید محتوا کنم، محتوا خوبی ممکن تولید بکنم، یعنی میشه خیلی بهترش کرد. نکته اینه که میشه خیلی بهتر انجام داد یک کاری رو. مبحث بعدی مبحثیه که باز این هم در سازمان‌ها معمولا اینجوریه که SEO یک بخش جدایی از مارکتینگ در نظر گرفته میشه، یعنی بقیه یه سری کمپینا میرن، یه سری کارهای انجام میدن و سئو خیلی درگیر نمیشه. خب این هم حالا دیدگاه شخصی من اینه که یه بخش زیادیش اشتباهه. یعنی من باید به عنوان نیروی متخصص سئو بیایم از تمام چنل‌ها استفاده کنیم با توجه به این آپدیت های وحشتناک زیاد و مؤثر گوگل. حالا تاثیرش ممکنه، من نمیگم تاثیرش خوبه، تاثیر زیاد، حالا بد یا خوب، ما ممکنه افت رتبه داشته باشیم، ممکنه رشد رتبه داشته باشه و آپدیت ها خیلی زیاده. طبیعتا من اگه بیام صرفا روی سئو کار کنم، یه جورای شبیه به بته تقریبا، حالا من نمیخوام بگم دقیقاً اینه بده، ولی واقعا پیچیده است، ریسک بالایی داره. ما باید از تمام چنل هایی که داریم و میتونیم استفاده کنیم. صرفا نیایم بگیم اوکی من سئو رو دارم دیگه، با همین دارم میفروشم الان، پس بعدا هم میفروشم. نه، ممکن شما همین الان بفروشین، فردا یه آپدیت بیاد و رتبهاتون بریزه. پس در نتیجه ما باید از تمام چنل های مارکتینگی که میتوانیم استفاده کنیم به دو دلیل. یکی این که صرفا روی سئو اکتفا نکنیم چون ریسکش بالاست. مسئله بعدی اینه که اگه ما رو چنل های مختلف کار بکنیم، به سئو هم خیلی کمک میکنه. اگه من سعی کنم برند سرچمو بالا ببرم، اگه من سعی کنم ترافیک دایرکتمو بالا ببرم، ریترنینگ ویزیتورامو بالا ببرم، اینا تماما به SEO من هم خیلی کمک خواهد کرد. پس یک بازی کاملا دو سر برد. مبحث بعد مبحث اسکیل هستش. اصلا ما میخوایم ات اسکیل کار کنیم، چه جوری بعد رفتارمون چه شکلی بعد باشه. طبیعتا اگه به طور مثال ما بخوایم 1000 تا کوئری کلا داشته باشه و این کوئری ها رو یه مپینگشون انجام بدیم، طبیعتا کار خیلی فرق خواهد کرد با اینکه ما 10 میلیون کوئری داشته باشیم. نمیشه رفتاری که با 1000 تا کوئری داریم مثلا دستی اگه اون رو انجام میدیم، میایم 10 میلیون کوئری هم بیایم مثلا کلاسترینگشون رو دستی انجام میدیم. طبیعتا این غیر ممکنه. پس ما نیاز داریم به اینکه یک سری کارها رو اتومات بکنیم. حالا یه هایپی چند سال اتفاق افتاد تو حوزه پایتون، من به هایپ کار ندارم، به مدل فکری کار دارم، به اینکه ما مجبوریم یه سری کارها رو اتومات کنیم که حالا با اومدن LLM ها خب کار ما خیلی راحت تر شده دیگه. عملا قبلا بعد یه دانش کدنویسی می داشتیم یا مثلا یکی رو پیدا می کردیم که برامون اون کد رو دیولپ بکنه، اما الان بدون دانش کدنویسی ادوانس هم باز خیلی ابزارها رو میتونیم دیولپ کنیم و خیلی کار راحت تر شده. پس ما نیاز داریم که توی این قسمت خیلی مطالعه بکنیم، چون که ما نیاز داریم که اگر تو بیزینس لارج اسکیلی وارد شدیم بدونیم مثلا چی به چیه، بدونیم چه جوری بعد رفتار بکنیم توی این بیزینس. دیگه اونجا خیلی از کارها رو نمیشه دستی انجام داد. یک مبحث هم مبحث اسکیلبیلیتیه، یعنی اگه من یک کار رو میکنم امروز، آیا این قابل اسکیل شدن هست؟ یعنی من امروز یک کار رو انجام میدم با نگرش این که این کار ممکنه بعداً نیاز باشه 100 برابر بزرگتر انجام بشه، بازم همون متد رو من پیش میرم یا نه؟ مثلا در مورد لینک سازی داخلی توی صنایع مختلف خیلی وقتها ما میایم و یک لینک سازی داخلی به صورت دستی انجام میدیم.
خب این خیلی راحت میشه اگر اتومیت انجام بشه، یا مثلا تولید صفحات مختلف. این خیلی راحته که من بیام به تیم فنیم بگم و این جنریت بشه صفحات مختلف من، که این حدوداً میشه عرضم بزرگ شما پروگراماتیک SEO. این هم پروگراماتیک SEO هم یک مبحث بسیار بسیار پیچیده، بسیار یک مقداری سخت و باز یک مقداری تجاریه. کلمه تجاریه. خیلی مسائلش خیلی ساده است ولی بعضی از مسائلش هم واقعا دیگه خیلی پیچیده میشه. فرض کنید که ما توی صنعت گردشگری داریم کار میکنیم. خب ما بیایم دونه دونه خودمون به عنوان متخصص یا اون متخصص محتوا بیایم مثلا هتل های شهرها رو بیایم براشون صفحه تولید بکنیم. خب خیلی راحت تره اگر من به تیم فنیم بگم به طور مثال برای هر لوکیشن مختلف بیا یک کوئری اول بگیر، مثلا اینو به اضافه یک منطقه بکن و صفحات رو با این مدل هتل ها جنریت بکن، این مدل هتل ها رو داخلش بذار. سایت های بسیار زیادی هستن مثل ایربی‌ام، مثلا در صنعت گردشگری، تریپ ادوایزر، خیلی سایت ها هستن، سایت حوزه دیگه مثل زپیر، اینها و سایت ایرانی فرقی هم نمیکنه. شما مثلا میگم بخواید تلویزیون سامسونگ 45 اینچ رو مثلا 50 اینچ رو برای صفحه داشته باشین، خب این خیلی اشتباهه که بیایم دستی ما واسه 50 اینچ یه صفحه مثلا بزنیم، واسه نمیدونم کفش مثلا برند ایکس یه صفحه خودمون دستی بزنیم. خب طبیعتا اینا رو ما بعد یه سری ارزم به حضور شما به وسیله پروگراماتیک SEO بگیم اوکی من این فریزهای مختلف رو دارم، اینها این شکلی به هم کنار هم دیگه قرار میگیرن و با یک شرایطی یک سری صفحاتی رو تولید میکنن. اینجوری شما مثلا در یک روز میتونید 10,000 صفحه تولید بکنید، میتونید 1000 صفحه تولید کنید، 1,000,000 صفحه تولید بکنید، فقط با کمک تیم فنی و یه رول ساده‌ای که شما نوشید. حالا کجای سخت میشه؟ پیاده سازیش. پیاده سازی اینها، من اگه بیام 100 میلیون صفحه ایجاد بکنم و 100 میلیون صفحه رو یهو پابلش کنم، طبیعتا ممکنه خطرات خیلی زیادی برای من داشته باشه. پس حوزه های سختش یه سری چالش عجیب و غریبه که خیلی هم ممکنه داکیومنت تو این حوزه وجود نداشته باشه. مبحث بعدی هم مبحث AI هستش. ما اگه بدونیم LLM چجوری کار میکنن، خب خیلی بازی برامون راحت تر میشه. الان LLM ها سایت های مختلف از LLM های مختلف ترافیک دارن، از حالا LLM ها که ارزم بزرگ شما از AI بات های مختلف ترافیک دارن. ما بدونیم اینها خب دارن از LLM استفاده میکنن. این چجوری ساختارش چه شکلیه و ساختار کلی این LLM ها چه شکلیه. من اگه به گوگل به مثلا چت جی پی تی بیام بگم که بهترین وبسایت های مثلا هاستینگ در ایران، یه سری لیست به من میده، من بدونم این لیست طبق چی داره میگیره. داره خودش مثلا میگم چت جی پی تی داره ای پی آی از بینگ میگیره، داره ای پی آی از گوگل میگیره، خودش داره جنریت میکنه، داره چی کار میکنه. اینا داکیومنت های مختلفی توی این حوزه هست و من بدونم محتوامو چجوری جنریت بکنم که هم برای حال حاضر و هم برای آینده این AI بات ها هم من بتونم رنک داشته باشم، بتونم در SGE گوگل بتونم موفق باشم. پس اگه ما بدونیم تقریبا اینا چجوری کار میکنن، یه سری ترفندها هستن که به ما کمک میکنن. اینا در حد تیریک و ترفند اینجوری که بگیم که اوکی میزنیم مثلا 1 ماه جواب میگیریم، ممکنه 10 ماه دیگه جواب نگیریم، نه این شکلی نیستن. یه سری اصولن که ما این اصول رو داشته باشیم، احتمالا در آینده این ابزارها هم موفق خواهیم بود. بحث بعدی هم که اتوماسیون، که اینو توی بخش اسکیل صحبت کردیم. اینجا یک مقداری متفاوت میشه، اینکه من از این AI ها چجوری استفاده بکنم. باز برای یه سری از اتوماسیون کردن کارها، مثلا من کیورد ریسرچمو میتونم بدم با AI به بخش خوبیشو انجام بده، بررسی رقبا یه بخش خوبیشو میتونم از AI ها کمک بگیرم. بخش NLP هم که توضیح دادیم، تحلیل رقبا هم که گفتم. مبحث بعدیش کانتنت اپتیمایزیشن. من اگر میخوام یه کانتنت رو اپتیمایز بکنم،
خب از این AI خیلی میتونم کمک بگیرم برای هر کانتنتی که دارم. میتونم بگم نقاط ضعفش رو به من بگو، نقاط قوتش رو به من بگو، من رو چی تمرکز کنم، پرسونام اینه، یوزرم اینه، اینو میخواد، اینو کاملا من میتونم حالا در حوزه های مختلف SEO از کانتنت اپتیمایزیشن از AI به راحتی استفاده کنم. توی بخش‌های مختلفشون هم واقعا خوب هستن. و مبحث بعدی هم پرامپت انجینیرینگه. خب این که من یه پرامپت خیلی ساده بدم یا یه پرامپت یه مقداری حرفه‌ای‌تر بدم، واقعا خروجی متفاوت خواهد بود. اگه من بلد باشم چه پرامپتی مناسب من هستش، خب طبیعتا هم از نظر زمانی و هم از نظر خروجی برای من خیلی به صرفه تر خواهد بود. مثلا اگه یه مقدار مطالعه در حوزه پرامپت انجینیرینگ داشته باشیم، توی این حوزه احتمالاً خیلی پیشتازتر خواهیم بود از بقیه. مبحث بعدی اینه که داخل سرفصل هم نبود، یک دو سه تا بحث هستش که اینها خارج از سرفصل من میخوام بگم. بحث اینه که فرض کنین من نوعی خب با یک فرد دیگه هممون به این داکیومنت ها دسترسی داریم، هممون به دوره های مختلفی که برگزار میشه دسترسی داریم، یوتیوب دسترسی داریم، داکیومنت های گوگل دسترسی داریم، کم و زیاد هر کدوممون بلدیم. حالا فرض کنیم که ما 2 نفر هستیم و دوتاییمون از نظر دیتا، حداقل از نظر دیتایی که تو داکیومنت ها هست، تو دوره ها اینور اونور هست، خب اینا رو مطالعه کردیم. فرقمون چیه پس؟ اونم یه سری دیتا داره، منم یه سری دیتا دارم. فرقمون چی میشه پس اینجا؟ کجا فرقمون مشخص میشه؟ بخش کریتیویتی، بخش خلاقیت. اگر من از آدم بغل دستیم آدم خلاقتری باشم، احتمالا موفق‌تر خواهم بود. طبیعتا باید موفق‌تر باشم. نکته اینه که داکیومنت ها همه میتونن بخونن، کار پیچیده ای نیست. بس تجربه رو بذاریم کنار، خلاقیت خیلی خیلی مهمه. شما به عنوان متخصص و مزیت رقابتی چیه نسبت یه فرد دیگه، در حالتی که از نظر دیتای آکادمیک فرض کنیم که یکسان باشید. بحث بعدی بحث کاستومایزیشنه. این آپدیت اخیر گوگلی هم که اومد، ما دیدیم که اگر فرضاً من بیام در اینکاگنیتو سرچ بزنم با اینکه غیر اینکاگنیتو، ریزالت ها خیلی متفاوت میشه. و خود رفتار چت بات ها هم نگاه کنیم، به این سمت رفتن که اوکی من میام سیو میکنم هیستوری تو رو و عملا دیگه اون منو میشناسه، من اونو میشناسم، یه رفتاری متناسب با رفتارهای من میتونه برای من انجام بده. اوکی ما اینو حالا تو وبسایتمون هم میتونیم پیاده سازی بکنیم برای سگمنت های مختلف یوزرمون، بیایم یه سری کاستومایزیشن انجام بدیم، به همه یه چیز رو نشون ندیم، برای همه یه دونه فلو نداشته باشیم. وقتی کاستومایزیشن انجام میشه، هم کاربر حس بهتری میگیره و هم در نهایت اکسپریانس فوق العاده تری رقم میخوره. این خیلی مبحث بزرگیه، یعنی تیم سئو میتونه اظهار نظر بکنه، تیم پروداکت خیلی میتونه اظهار نظر بکنه، تیم دیتا، تیم ای آی، اینا خیلی واقعا میتونن اظهار نظر بکنن، تیم محتوا همچنین. و اگر این اتفاق واقعا بیفته، هنوز که تو ایران خب خیلی نوپاست و خیلی کم من میبینم این اتفاق بیفته، ولی اگر این اتفاق بیفته خیلی اکسپریانس کاربر فرق میکنه. و مبحث آخر، مبحث این که ما یک وبسایت رو به مثابه یک برند ببینیم. اگر یک وبسایت رو به مثابه یک برند در نظر بگیریم، طبیعتا مایندستمون نمیره سمت این که یه سری تریک و ترفند انجام بدیم و حالا مثلا رتبهمون بیاد بالا، بعد حالا خدا بزرگه. طبیعتا مایندستمون اینجوری نخواهد بود. مایندستمون میره سمت اصول و استراتژی، سمت تریک و ترفند نمیره. نمیخوام بگم تریک و ترفند بده یا خوبه، مایندست ها رو میخوام بگم یک تفکری داشته باشیم که 5 سال بعد وبسایت رو ببینیم، بیزینس رو ببینیم، یعنی بیزینسی فکر کنیم، برند فکر کنیم، 10 سال بعدش رو ببینیم، 15 سال بعدش رو ببینیم. من یه کاری بکنم که این در مرور زمان در ذهن مخاطب من بمونه، رتبه ها ماندگار باشه. اوکی یک جوری رفتار کنم، استراتژی سئو یک جوری بچینم که 1 ماه 2 ماه نیاد بالا بعد بیاد پایین. یه کاری بکنم که ماندگار باشه. این ماندگاری مفهوم برند رو میده. اگه ما به شکل یک برند به یک وبسایت نگاه کنیم،
طبیعتا خیلی از این کارهایی که حالا گفتم اتوماتیک تو ذهن من انجام میشه. بدونیم که من یک مسیر رو میخوام برم، یه بیزینسی که 15 سال 20 سال دیگه هم تکون نخوره. بحث رتبه بالا پایین شدن I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a